هالووین فقط ترس نیست، یک دنیا راز و داستان پشت هر سنت و آیینشه. چیزی که خیلی‌ها نمیدونن درباره ریشه ها و حقایق پنهان این مراسم. اگه برات جالبه بیا که با هم کشفش کنیم. وقتی صحبت از هالووین میشه، همون رو با لباس‌های عجیب و ترسناک و کد و تنبل‌های نارنجی رنگ و فانوسیش به یاد میارن. امروز قراره که درباره تاریخچه این مراسم بیشتر بدونیم. آخر ویدیو هم درباره نمادهای هالووین و اینکه چطور شده که کد و تنبل به یکی از مهمترین نمادهای اون تبدیل شده خواهم گفت. هالووین مراسمیه که همه سال 31 اکتبر در خیلی از کشورهای جهان اونو برگزار میکنن و مردم با پوشیدن لباسهای خاص و ترسناک تو این مراسم شرکت میکنن. بچه‌های کم سن و سال هم با لباسهای ترسناک به سراغ همسایه‌ها میرن تا با مراسم قاشق زنی و ترسوندن اونها شکلات و هم نبات هدیه بگیرن. ریشه این مناسبت به یه جشنواره به نام سامین که یکی از جشن‌های کهن سلتیک بوده برمیگرده. سلت‌ها در حدود 2000 سال قبل تو منطقه‌ای زندگی می‌کردن که امروزه شامل کشورهای ایرلند و انگلستان و شمال فرانسه میشه. اونها سال نو خودشون رو تو اول نوامبر جشن می‌گرفتن. یعنی این روز مظهری از پایان فصل برداشت و شروع فصل تاریکی و زمستان سرد بوده. اقوام سلت اعتقاد داشتن که تو شب قبل از سال نو مرز بین دنیای زنده ها و مرده ها از بین میره و شب 31 اکتبر ارواح مرده ها به زمین برمیگردن. با اینکه اونا اعتقاد داشتن که حضور این ارواح میتونه به کاهنان سلتی در پیشگویی ها کمک کنه، اما تصورشون این بود که ارواح ماورایی قصد ایجاد مشکل برای زنده ها رو هم دارن، چرا که با شروع فصل زمستون خیلی از محصولات اونها دچار آسیب میشد و سلت ها بر این باور بودن که این کار ارواحه. بنابراین جشن سامین رو برپا می‌کردن تا با انجام مراسمی در برابر هجوم ارواح سرگردان از خودشون محافظت کنند. در این جشن اونها به آتشکده‌های بزرگی که براشون مقدس بود میرفتن تا محصولات و حیواناتشون رو برای خدایانشون قربانی کنن و لباس‌های محلی خودشون رو هم می‌پوشیدن که معمولاً از جنس سر و پوست حیوانات بوده. این جشن یه شبانه روز ادامه داشته و وقتی به پایان میرسیده که خاکستر باقی مونده آتیش شب قبل رو روشن میکردن تا زمستون پیش رو محافظ اونها باشه. بعدها با حکمرانی رومی ها در سرزمین های سلت ها دو جشنواره رومی هم با این جشن سلتیک ترکیب میشه و گفته میشه که وجود میوه سیب در هالووین تأثیر یکی از همین دو جشنواره رومی بوده، چرا که نماد اون جشن و سمبلش سیب بوده و سیب تو هالووین هم نماد دنیای دیگه و جاودانگیه. اگه تا اینجا آشنایی با مراسم هالووین براتون جذاب بوده، این ویدیو رو لایک کنید تا بریم سراغ سرزمین هایی که این مراسم در اونها اجرا میشه. در گذشته در آمریکا هالووین بیشتر تو مریلند و مستعمرات جنوبی رواج داشته و کم کم به خاطر گروه‌های مختلفی از اقوام اروپایی و تمدن‌های متفاوت سرخپوست‌ها هالووین چهره متفاوت به خودش میگیره، ولی باز همچنان اونقدری که الان رایجه این مراسم برگزار نمی‌شده. امروزه آمریکا یکی از کشورهاییه که مراسم هالووین در اون هرچه با شکوه‌تر برگزار میشه. هالووین تو اروپا هم بیشتر در کشورهایی که مردم غیر پروتستان دارن رایجه، مثل فرانسه و آلمان. البته امروزه هالووین به یکی از مراسم مرسوم در سرتاسر جهان تبدیل شده و تو خیلی از کشورها خیلی از مردم اون رو میشناسن یا حتی تو مناسبت‌ها و مراسم هالووینی هم شرکت میکنن. غذاهای هالووینی هم تنوع زیادی دارن،
مثل انواع آبنبات‌های کاراملی سیب، پای کدو تنبل، نان سیب هالووین، ذرت کاراملی و آبنبات ذرت. حالا بریم تا ببینیم که کدو تنبل چطور به این مراسم باستانی راه پیدا کرد. طبق باور قدیمی گفته میشه که جک اولنترن مردی ایرلندی بوده که تو نیمه های شب توی جنگل تاریک در حال عبور بوده. اون شاهزاده تاریکی یعنی همون شیطان رو میبینه و با حک صلیب روی پوست درخت اون رو اسیر خودش میکنه. شیطان عهد میبنده که در قبال آزادیش جک هرگز به جهنم نره و بعد با این پیمان آزاد میشه. اما جک به کارهای ناپسندش ادامه میده، طوری که بعد از مرگش از رفتن به بهشت منع میشه. جک از شیطان میخواد که به جهنم فرستاده نشه و به عهدش وفا کنه. شیطان هم به قولش وفا میکنه و تکه زغالسنگی رو هم به سمت جک پرتاب میکنه. جک اون رو بر میداره و داخل یه شلغم میذاره تا مثل فانوسی بشه که شبهای تاریکش رو روشن میکنه. در واقع مردم ایرلند قبلا از شلغم‌های حک شده استفاده میکردن و بعدها این آمریکایی ها بودن که کدو تنبل رو جایگزین شلغم میکنن. و اما حک کردن چهره هایی که روی کدو تنبله از سال 1895 به یه سنت تبدیل میشه و کدو تنبل های آمریکایی جایگزین شلغم های انگلیسی میشن. این کدو تنبل ها امروزه در سراسر جهان نماد هالووین هستن و حتی گاهی به اونها همون جک لنترن هم گفته میشه و توسط یه راهنمایانی حمل میشه تا شیطان رو دور کنه. در واقع میگن که شیطان همون ارواحی هستن که مثل جک و لنترن از جهنم و بهشت محروم شدن و سرگردان هستن. اگر در منطقه‌ای زندگی میکنید که در اون مراسم هالووین برگزار میشه، حتما برامون کامنت کنید که این مراسم در منطقه شما به چه صورتی برگزار میشه. امروزه مردم جهان برای تزیین مراسمشون به سبک هالووین از انواع خفاش‌ها و عنکبوت‌ها و کدو تنبل‌ها و تصاویر جادوگران سوار بر جارو یا در حال هم زدن دیگ‌های بزرگ استفاده می‌کنند. و اونطور که گفته میشه 1/4 آبنبات‌های فروخته شده در آمریکا در یک سال دقیقاً در همین هالووین اتفاق میفته.